میرسیم به دیلی. ما دیلی مثل ریورب پلاگین‌های دیلی خیلی مختلف و زیادی داریم. 3 تا از پرکاربردتریناش اینجا، البته یک اچ دیلی هم هست که من اونو ندارم روی سیستمم. این 3 تا دیلی به ترتیب پیچیده‌تر میشن و حالا نحوه کار کردنشون یه کمی متفاوت تر میشه. اولین دیلی همین دیلی تو خود FL استودیو، یعنی دیلی 2 FL استودیو که خیلی خیلی دیلی ساده‌ایه، فقط المان‌های اصلی دیلی رو داره. میبینید که هیچ افکت و هیچ چیز اضافه تری به ما نمیده. بعد از اون دیلی تیری خود FL استودیو دوباره که اینو بعدن توی نسخه‌های اخیر FL استودیو اضافه شده. اخیر که میگم شاید مثلا مال 3-4 سال 5 سال گذشته، حالا دقیقاً یادم نیست کدوم نسخه بود، ولی این قبلا نبود، فقط همین دیلی 2 بود. خب ما برای آموزش میریم سراغ این دوتا پلاگین، چون والهالا دیلی یه کمی برای آموزش ممکنه گیج کننده باشه براتون. من خودم از وقتی که دیلی تیری اومده دیگه از دیلی 2 خیلی استفاده نمی‌کنم، چون دیلی تیری امکانات خیلی بیشتری میده و یه سری آپشن‌های باحالی داره که من معمولا توی میکس‌ها و تنظیمام ازش استفاده میکنم. ببینید ما توی دیلی چند تا ناب و المان اصلی داریم مثل تمام پلاگین‌های دیگه که اینها رو شما به محض اینکه دیلی رو باز میکنید حتما باید تنظیم بکنید. این اصلی‌ها داخل دیلی 2 هستش. ما اول در مورد المان‌های اصلی صحبت میکنیم و بعدش میریم امکانات اضافه تری که دیلی تیری بهمون میده رو یه بررسی میکنیم. خب ما چند تا بخش داریم داخل دیلی، یکی اینپوت، یکی فیدبک، یکی تایم و یکی درای. اول از همه میخوایم در مورد درای و این بخش اینپوت صحبت بکنیم. ببینید درای صدای اصلی شماه، صدای خشک شما. وقتی که این دیلی من خاموشه میبینی اینه. میبینی من زیادش میکنم بیشتر میشه، کمتر میکنم. الان صدای دیلی من از صدای اصلیم بیشتر شد. خیلی وقتا این به درد میخوره چون ما سند میکنیم دیلیو و صدای اصلی رو نمیخوایم، میایم اینو میبندیم. میریم سراغ اینپوت. اینجا یه ولوم داریم، یه پن. ولوم صدای دیلی ماه، یعنی اینکه ولوم دیلی ما چقدر باشه. اگر من اینو کم بکنم، اگر تا آخر ببرم، میبینی که صدای دیلی هم دوباره از صدای خشکم بیشتر شد. پن هم که دیگه مشخصه، دیلیمونو پن میکنه. کلا خیلی پلاگین ساده، هم ریورب اینطوری بود هم دیلی اینطور. حالا دیلی تیری کمی امکانات بیشتری میده. میریم سراغ فیدبک. این یکی از بخش‌های خیلی مهمه. فیدبک یکی تایم. این دوتا رو حتما باید با دقت تنظیم بکنید. فیدبک یعنی چی؟ ببین این ولوم من هر چقدر بیشتر باشه دیلی من طولانی تر میشه. مثل دیکی که ما توی ریورب داشتیم. دیکی طول ریورب ما بود، مثلا ما میذاشتیم روی 10 ثانیه ریورب ما طول میکشید. اینم تعداد تکراره. اگر من اینو زیاد بکنم این 2 ساعت برای خودش تکرار میکنه. ببین الان چون رو 100 گذاشتم دیگه اصلا پایین نمیاد، یک سره رو همون 15 دسیبلی که البته 18 دسیبله، یک سره روی همین 18 دسیبل مونده. خیلی آروم داره میاد پایینا، ولی همون 2 ساعتی که گفتم و طول میکشه. اگر من اینو کمتر بکنم ببین فقط یه دونه تکرار داره. یه ناب دیگه هم کنارش داریم نوشته کاتاف. کاتاف دیگه میدونید چیه؟ یعنی میاد یه حالت های کات به دیلی شما میده. مثلا چی؟ ببینید حالا اینجا این لو کاته، خب یه همچین کاری میکنه ولی روی دیلی شما، نه صدای اصلی. الان اگر من این کاتاف رو کمی ببندم یه جورایی اون بالا داره به درصد مینویسه، اگر به فرکانس مینوشت خیلی بهتر بود. الان باید صدای دیکی من یه کمی بمتر شده باشه، یه کمی بره خفه تر بشه. ببین میبینی؟ اگر من اینو ببندم الان فقط صدای دیلی رو میشنویم. ببینیم ما اینجا چند تا گزینه داریم. اینا مودهاییه که برای دیلی ها وجود داره. توی همه دیلی ها هم این هست، حالا به شکل های مختلف ممکنه باشه ولی واجبه که باشه. به صورت عادی روی نورماله. نورمال یعنی دیلی عادی دیگه، صدای شما هر جوری هست همونو تکرار میکنه. روی اینورت که میذاری، اگر مثلا پن کرده باشی، ببین الان پن شده به راست. اینورتش که میکنم پن میشه به چپ. اگر مثلا این صدای من یه دونه استریو شیپر باز بکنم اینطوری باشه، ببین میره اول تو اسپیکر سمت چپ، بعد با تأخیر توی اسپیکر سمت راست پلی میشه. اینجا که اینورت کرده باشم ببین دیلیه برعکسه.
اول اسپیکر سمت راستم صدا میده و بعد اسپیکر سمت چپ. یه حالت دیگه هم داره که این پرکاربردترین حالتشه، من خودم همیشه استفاده میکنم، حالت پینگ پونگ. برای چی پینگ پونگ؟ چون مثل پینگ پونگ عمل میکنه، یک تکرار میره اسپیکر سمت چپ، یک تکرار میره اسپیکر سمت راست، به همین ترتیب هی یکی یکی تکرار میشه. حالا من الان که بزنم هیچ اتفاقی نمیفته، خیلی عادی داره پلی میشه. برای اینکه این حالت پینگ پونگ رو به خودش بگیره باید این پن رو یکم باز بکنی. ببین، میبینی چپ و راست میشه. اوکی، میریم سراغ تایم. تایم خیلی خیلی گزینه مهمیه. اینجا با توجه به میزان شما و تمپو شما خودش اومده یک چی میگن به این چی بندی کنده، میزان بندی. منیزیم بخورید. یه میزان بندی رو خودش با توجه به تمپو و ریتم شما میاد انجام میده. ببینید مثلا من الان اینو پلی میکنم، حالا اینو میذارم روی این درجه. ببین اوکی، فاصله زمانی بین تکرارهای دیلیتونه، اینم تنظیم کردنش خیلی خیلی مهمه. یه گزینه دیگه اینجا داریم نوشته آفست، استریو آفست. دقیقاً کاری که میکنه مثل همین استریو شیپره. استریو شیپر چیکار میکنه؟ ببین من الان خیلی مشخصه که داره بین بند چپ و راست من با یک تأخیری صدای منو پخش میکنه، یعنی باند سمت راست من داره یک کمی دیرتر پلی میشه نسبت به سمت چپ. ببین این باعث میشه من صدا رو یک کمی بازتر بشنوم. حالا همینو اینجا داخل این دیلی هم ما داریم. ببین من اینو میبندم که دیگه صدای خشکم رو نداشته باشم. ببین میبینی؟ این از المان‌های اصلی یک دیلی، خیلی خیلی ساده بود دیگه، واقعا چیز پیچیده‌ای نداشت. حالا میریم سراغ دیلی تیری، دیلی حرفه‌ای‌تر اف ال استودیو که من خیلی دوستش دارم. اینجا خیلی از اون ناب‌ها و گزینه‌ها دیگه تکراریه. مثلا این تایم دقیقاً همون تایمیه که اونجا داشتیم، این لول همون ولومیه که اونجا داشتیم، طول دیلیتون چقدر باشه، آفست اونجا هم داشتیم، درای، وت. حالا اینجا یه اینپوت داریم یه آوتپوت هم داریم، یعنی شما میتونید ورودی دیلیتون رو مشخص بکنید، ببین، یا خروجیش. هر کدوم از اینا رو ببندم دیلی من قطع میشه. فقط فرقش اینه که اگر اینو ببندم میبینی باز که میکنم هنوز داره پلی میشه، چون این خروجی دیلیه. ولی حالا چرا من میام از این دیلی استفاده میکنم، چرا از اون دیلی توی خود اف ال استودیو استفاده نمیکنم؟ اینو بگم که اینجا آپشن زیاد داره ولی من خودم همه این آپشن ها رو استفاده نمیکنم، فقط اون چیزاییش که خیلی باحال‌تره و کاربردی‌تر خودم لازم دارم اونها رو استفاده میکنم. اولم همونا رو بهتون میگم، اونایی که خیلی مهم نیست و یه کمی سریعتر از روشون رد میشیم. خب اول از همه ببینید اینجا ما دو تا گزینه داریم، یکی نوشته تمپو که مثل همون دیلی 2 با توجه به تمپو پروژهتون خودش میاد یک میزان بندی رو به شما میده، خیلی خیلی راحت و سریعه. من خودم هم از همین استفاده میکنم، پیشنهاد میکنم شما هم از همین استفاده بکنید، مگر میزان بندی پروژهتون داغون باشه، یعنی توی مثلا پروژه 4 و 4 یه ریتم دیگه رو چیده باشی، اونجا این ممکنه به مشکل بخوری، باید اینو برداری و خودت با توجه به میلی ثانیه‌ای که اون بالا مینویسه دیلی تو تنظیم بکنیم. یه گزینه داریم نوشته کیپ پیچ. پیچ که میدونید یعنی اینکه صدای شما نوتش تغییر بکنه، مثلا بشه ر بشه ردیز یا ردیز بشه می. این تو دیلی هم ممکنه اتفاق بیفته. ممکنه دیلی من که داره میره یه کمی پیچ بشه یا یه کمی از اون گامی که دارم خارج بشه. این خیلی وقتا میتونه قشنگ باشه، کارو بهتر بکنه، ولی اینجا یه گزینه داره که اونو خاموش میکنه. چطوری ما اینو قشنگ میتونیم متوجه بشیم؟ من الان اینو میزنم، ببین حالا اینو که بزنم، حالا این خیلی کاربردی نیستش ولی گفتم بهتون بگم چیزایی که خیلی کاربردیه اینجا. یکی این تونه، تون یه جورایی مثل همون های پس و لو پس کار میکنه. اگر من اینو باز بکنم صدام یه کمی شفافتر میشه و فرکانس های لو رو یه کمی برام
کم میکنه. ببین میبینی؟ حالا اگر بیارمش پایین برعکس. من اینو معمولاً یه کمی بیشتر میکنم چون نمیخوام دیلی هم فرکانس های لو زیادی داشته باشه که پروژه رو کثیف بکنه یا میکس هم یه کمی خراب بشه. بعد میام کاتافو هم یه کمی میبندم. ببین این حالتهای مونو، استریو، پینگ پونگ و آفو هم اینجا هم داریم، یعنی همون مودهاییه که داریم. البته اینجا نوشته مونو استریو، اونجا فقط یک نورمال داشت که نورمالش فکر کنم همین استریو بود. مونو وقتی روی حالت مونو باشه، اگر صدای شما استریو هم باشه دیلی شما کاملا از وسط میاد، یعنی فرق نمیکنه که شما چه صدایی دارید، چقدر ایمیج شده، چقدر بازه یا چقدر بسه، چقدر فرکانس های ساید داره یا مید داره، در هر صورت دیلی شما مونو خواهد بود. پس بهترین حالت اینه که روی استریو باشه، یا میتونید حالت باحالترش بیاید روی پینگ پونگ. یه دونه ناب دیگه هم اینجا داریم که این میاد میزان استریو بودن یا مونو بودن دیلیتون رو تعیین میکنه. مثلا من الان روی استریو هم اوکی، الان کاملا استریوه. اگر من اینو ببندم دیلی من مونو میشه. این میزان مونو بودن یا ساید بودن فرکانس های شما، یه جورایی ایمیجینگ دیلیتونه. تا اینجا این گزینه هایی که بهتون گفتم گزینه هایی که من خودم خیلی استفاده میکنم و خیلی خیلی باحالن. یه سری آپشن های دیگه هم داره که شاید شما بخواید استفاده بکنید، بهتون میگم. مثلا این دوتا ناب دوتا افکتیه که با کم کردن کوالیتی صدا میاد به شما میده. یعنی چی؟ ببینید ما اینجا مثلا نوشته بیتس یا نوشته سامپل ریت، به شما این آپشن رو میده که بتونی این دوتا رو کمتر بکنی، حالا شاید یه حالت باحالی بتونی باهاش به دست بیاری. ببین این پایین 3 تا بخش مختلف داریم که کاربردی ترینش به نظر من همین بخش مودیه که اینجا داریم. این خیلی شبیه همون مودیه که ما داخل ریورب داشتیم، یعنی دقیقاً همون کار رو انجام میده ولی روی دیلی. چی کار میکنه؟ رنگ دیلی شما رو متفاوت میکنه نسبت به صدای اصلی. ببین الان دیلی من هرچی که هست دقیقاً تکرار همون صدای اصلیه. میبینید دقیقاً همون تکرار میشه. ولی من اگر بیام اینو کمی باز بکنم، یه بخش دیگه داره نوشته دیفیوژن. این میاد یک جورایی یه ریوربی به دیلیتون میده. دیلی من الان ببین، حالا من اینو باز میکنم، ببین اینو هم بگم. ببینید ما اینجا این لولی که داریم توی اون دیلی قبلی تا 100 به ما بیشتر نمیداد. ببین این فقط تا اینجا میومد، این یکی تا 125 میاد. یعنی چی؟ یعنی اینکه دیلی شما هرچی میره جلو هی ولومش بیشتر بشه. ببین الان این، حالا نمیدونم چی بود ولی الان صدای من که تکرار میشه دیگه دیلی به جایی که این ولومش کمتر بشه بره دور، هی ولومش بیشتر بشه. ببین میبینی؟ این دیگه انقدر میره بالا که اصلا میزنه همه چی رو میترکونه. حالا که بحث این شد، ما اینجا یه فیدبک دیستورشن هم داریم. این میاد یه جورایی فیدبک شما رو ساتوریت میکنه یا یه کمی لیمیت میکنه. اینجا میتونید تعیین بکنید که روی کدوم حالت باشه، چه مواقعی کاربرد داره. مثلا من اینو باز گذاشتم، تکرار من هی افزایشیه. ببین اینجا رو ببین، هی داره میره بالا. حالا میام اینو یه کمی باز میکنم، ببین میبینی دیگه نمیره بالا، یعنی داره زور میزنه بره بالاها ولی داره اینجا لیمیت میشه، صداش داره فرق میکنه. میبینی؟ حالا اینو میتونی بذاری روی حالت لیمیت. ببین یه نکته‌ای داره روی حالت لیمیتش، اونم اینه که یک اتک اولیه‌ای روی اون لیمیتر بازه، یعنی اینکه این کلپ من که داره میکوبه اون اتک اولیه‌اش رو کمپرس نمیکنه، اون نقطه اولش رو گذاشته که بمونه.
این نابای دیگه‌ش هم دیگه برای تنظیم کردن همینه، نیو. این یکی دیگه حالا اسمش رو تغییر داده ولی اون بالا می‌نویسه دیستورشن، میزان همین دیستورت کردنش. خیلی خب اینم از این دیلی تری. دیلی خیلی خیلی باحالیه، من خودم فنشم، همیشه از همین استفاده میکنم. ریورب هم که توی ویدیو قبلی در موردش صحبت کردیم، اگه ندیدید اونها هم حتما ببینید. لایک ویدیو یادتون نره، توی کامنت ها دیلی مورد علاقتون که همیشه استفاده میکنید و بنویسید. سابسکرایبتون هم چک بکنید که نپریده باشه. تا ویدیو بعدی میبینم.